یک برنامه کاملا رایگان غذایی، مکملی، ویتامینی با قهرمان جهان و عضو تیم ملی مرتضی محمودی ضبط کردیم که همین برنامه رو شما بخواید از یه همچین لول آدمی بگیرید باید بالای 2-3 میلیون تومان هزینه بکنید. امروز میخوایم توی این ویدیو بهتون بگیم که چجوری با یک هزینه کم یه حجم و وزن خوب بگیرید. حالا چجوری؟ آقا مرتضی، موضوع ما امروز اینه که یه فردی که لاغرندامه، حالا به اصطلاح بهش میگن اکتومورف، و میخواد یه حجم خوب با یه هزینه خیلی کم بیاره، یعنی یه بدن تقریبا توی لباس شیک باشه، یه سایز معمولی روبه خوب، حالا به اصطلاح میگم بدن دختربازی، فیتنس، یه همچین استایلی که سختم وزن میگیره. مثلا معمولا بچه های لاغرندام خیلی سخت وزن میگیرن. یه برنامه هم غذایی هم مکملی بخوایم با هم بریم چی هست با هزینه کم؟ بله، خب همون جوری که فرمودید، بچه هایی که لاغرندام و ژن لاغری دارن متاسفانه توی وزن گرفتن بسیار بدنشون مقاومت میکنه و همون بدن متاسفانه بازم با حتی یه وعده عقب افتادن غذایی تو روزشون به سرعت وزنشون میاد پایین. یعنی شما مثلا به عنوان یه آدم لاغرندام 57-58 کیلو وزنته، توی یه پروسه زمانی 2 هفته‌ای تلاش کردی تا جایی که تونستی بین برنامه مثلا 70-80% رعایت کردی، 2-3 کیلو تونستی وزن بگیری به سختی، تو هفته دوم مثلا یه شرایطی برات پیش اومده، ناهارتو خوردی دیگه تا شب چی نتونستی بخوری، شب مثلا اومدی یه وعده غذا خوردی، صبح روباسول 1 کیلو وزن اومده پایین. دقیقا من چون خودم لاغرم. آره، و این متاسفانه سیستمیه که بدنهای لاغر دارن و این درسته که یه پوان منفیه، ولی همین اشخاص اگر وزن بگیرن، چون بیشتر وزنی که میگیرن عضله است و درصد چربی پایینی دارن، خیلی خوشگلتر دیده میشن، یعنی این آپشن رو دارن. درست. اگه اون پوان منفی رو دارن، این آپشن مثبت رو دارن و در واقع برای کسایی که بخوان وزن بگیرن و شرایط بدنی لاغری دارن، باید مصرف کربوهیدرات هاشون رو طی روز بالا ببرن و مهمترین چیزی که باز به افراد لاغر وزن میده یا سایز میده، خواب عمیق شبانه است. یعنی شما به عنوان یه فرد لاغر اگر روزی 8 وعده غذا هم بخوری ولی خواب خوبی نداشته باشی، بدنت اون بازدهی رو نشون نمیده، اون بازدهی رو نداره. یه سری چیزا همش به خوردن و مکمل و غذا نیست. خب الان یه چیزی، خواب عمیق یعنی ساعت خواب منظورتونه، مثلا 12 شب بخوابی یا کلا حالا هر تایمی خوابید مثلا 8 ساعت، 7 ساعت، 9 ساعت بخوابه؟ نه، خواب درست عمیق. ببینید دیگه، حالا ما نمیخوایم بگیم ساعت 10 شب یا 11 شب، بله، ولی دیگه بین 12 تا 1 شب ماکسیموم خواب باشه. بله. و دیگه از اون بر بین 8 تا 9 صبح بیدار بشه، یعنی 8 ساعت خواب کامل داشته باشه. درست. تو ساعت درست، نه اینکه ساعت 3 شب بخوابه تا 12 ظهر. آها. چون بدنش نیاز به غذا داره و اون سیکل خوابه تو بدن افراد لاغر خیلی جواب میده. متوجه؟ این جز نکات ریزه که ما فقط همه چیو به اینکه مثلا بگیم 10 وعده در روز بخور. بله. یا این مکملا رو بخور، فقط به اینا بسته نمیشه، باید بدونن یه سری ایرادای کارشون کجاست. اول خواب درست. خواب خیلی مهمه. خواب یه جورایی کامل کننده است، یعنی از اون مکمله بیشتر براشون کارایی داره. حالا در رابطه با مصرف زندگی روزانه و حالا مصرف غذاهاشون، 1 مصرف کربوهیدرات‌ها رو زیاد کنن. یعنی خب از صبحانه میخواید از صبحانه بریم جلو. حالا یه شخصی که میخواد وزن بگیره، صبحونه میتونه از نون سنگک یا نون بربری به اندازه دلخواه. ما دیگه اندازه‌ای برای شخص در نظر نداریم. این آدم مثلا حالا بین 60 کیلو 70 کیلو هر چقدر که دوست داره وزنش، یعنی اینه میتونه، آره، هر میتونه هر چقدر که دوست داره، ما میخوام وزن بگیره. بله. میتونه استفاده بکنه. حالا در کنارش میتونه 4 تا 3 تا تخم مرغ نیمرو داشته باشه. درسته. با روغن سالم، حالا یا روغن زیتون یا روغن حسن انگور یا روغن کنجد. درسته. میتونه داشته باشه. بله.
در کنارش گوجه و خیار، در کنار تخم مرغش به صورت املت داشته باشه. من خیلی برای افرادی که میخوان وزن بگیرن سفیده تخم مرغ رو پیشنهاد نمیکنم به صورت آب پز، و دوست دارم که سفیده با زرده استفاده بشه حتما. چون برای این افراد کلسترول اون زرده مفیدتر از ضررشه. درست. میتونه پس یه گزینش این باشه. یه گزینش میتونه پنیر پرچرب استفاده بکنه. چه مقدار تقریبا؟ هر چقدر که دوست داره. یعنی محدودیت نداره. خب به هر حال شما این که ما میگیم هر چقدر دوست داره دلیل داره. یه آدمی که وزنش بالاست ولع خوردن داره. یه آدمی که وزنش پایینه اشتهایی نداره. درسته. یعنی اونجوری نیستش که ما بگیم هر چقدر بخور مثلا یه 4 تا نون بربری بخور. نمیتونه اصلا بخوره. مشکل با دقیقاً مشکل وزن گرفتن این افراد یکی از بزرگترین مشکلاتشونه که میل به خوردن ندارن. دقیقاً. و این براشون باعث میشه که این ساعت غذاشون عقب بیفته. پس ما میگیم هر چقدر به دلخواه، دلخواه یعنی حالا اون چقدری که بدنش نیاز داره و فکر میکنه جواب میده. درست. میتونه در کنار نون سنگکش یا نون بربریش یا نون لواشش، فرقی نمیکنه نونش، هر نونی که علاقه داره. درست. یعنی اینا دستشون خیلی بازتر از افرادیه که میخوان وزن کم بکنن. در کنارش میتونه پنیر داشته باشه، گردو داشته باشه، کره بادوم زمینی داشته باشه و عسل داشته باشه. حالا دیگه به انتخاب خودش. دیگه بحث اون صحبتی که کردید شما، بحث منبع مالی. دقیقاً. دیگه حالا مثلا یه شخصی میتونه از 3 تا 4 تا گزینه استفاده بکنه. یه شخصی فقط ممکنه نون و پنیر رو استفاده بکنه. ده. یا مثلا در کنارش یه لیوان شیر هم استفاده بکنه. یا مثلا نون و پنیر رو گردو رو استفاده بکنه. یا نون و اون تخم مرغ املت رو استفاده بکنه، نیمرو رو استفاده بکنه. یه مسئله به شرایط خودش داره. ببخشید قبل از اینکه بریم روی میان وعده، این آدم باید چند وعده اصلا غذا بخوره به نظرتون؟ معمولا ما چه تو دوران حج برای کسایی که میخوان وزن بگیرن و چه کسایی که میخوان وزن کم بکنن، پیشنهاد شخص من اینه که هر 2 الی 3 ساعت یه وعده داشته باشن. آها، هم بخواد وزن بگیره هم لاغر کنه باید. آره. منتها مقدار کالریشون متفاوت و استفاده غذایشون فرق میکنه. ما ذهنیتمون این نیست اگه شما میخوای وزن کم بکنی باید هر 6 ساعت غذا بخوری. نه. بله. ما میگیم هر 2 ساعت 3 ساعت بخور، کم حجم بخور، ولی پروتئین و کربوهیدرات رو مرتب به بدنت برسون. بله. که دچار ضعف و بیحالی نشی. تو پروسه وزن گرفتن هم دقیقاً به همین صورته. بله. ما میگیم حالا خیلی عرض کردم مشکل اشتها دارن، یعنی میل به غذا ندارن. ما میگیم آقا هر چقدر که میتونی بخور، مهم نیست. منتها برای کسی که میخواد وزن بگیره باید از نظر ذهنی یه مسئله یا تو روز تکرار بکنه. بله. چجوری تکرار بکنه؟ اینکه الان وقت غذاته، الان میلم نداره. بله. ولی باید مجاب بشه که خودشو مجاب بکنه به مصرف اون وعده غذایی. حالا اون وعده غذایی میتونه 4 تا قاشق برنج باشه، یه تیکه گوشت مرغ یا گوشت قرمز یا گوشت ماهی، اصلا مهم نیست چی باشه. اصلا یه تیکه شاید به اندازه 2 تا انگشت باشه. ایشون باید مجاب بشه به تکرار تمرین این مسئله. چرا؟ چون وقتی اینو تکرار رو تمرین میکنه از نظر ذهنی دیگه این آویزه گوشش میشه. یا مثلا 3 ساعت که میگذره مثلا مرتضی وقت غذاته، وقت غذاته. میدونی بدن یه تایمی مقاومت میکنه، مثلا یه پروسه 2 هفته 20 روزه یا شاید 1 ماه، ولی بعد از اون عادت میکنه، یعنی مجاب میشه به اینکه دیگه وقت غذاته. یعنی باید اهمیت بدن کسایی که میخوان وزن بگیرن. حالا خیلی ها میگن ما سر کاریم، ما نمیدونم شرایط نداریم، ما اگه صبح صبحونه خور رفت تا زور. خب اون باید خودش رو به چشه یه آدم عادی بپذیره. بس. نباید توقع داشته باشه که تغییر بکنه. شما اگر میخوای تغییر بکنی باید کاری رو بکنی که قبلا نکردی. بس. و اگر میخوای چیزی رو بسازی که تو ذهنت هست باید بهش احترام بذاری، یعنی براش ارزش قائل بشی. بدن تو و اون ذهنیتی که نسبت به بدنت داری رو در اولویت قرار بدی که ده. نتیجه بگیر. حالا صبحونش تموم شد، بحث میان وعدشه. میان وعده من با چیزی که موافقم برای این بچه ها مصرف سیب زمینیه، که حالا در کنارش یه وعده پروتئینی هم میتونه باشه. سیب زمینیش آبپز باشه. آبپز باشه، کبابی باشه، گریل باشه، پوره باشه، هر جوری که هر کسی ذائقه‌شو داره. سرخ کرده چی؟ سرخ کردن میتونه باشه، ولی با روغن کنجد. آها. روغن هسته انگور، روغن زیتون. بله. روغن سرخ کردنی کلا پیشنهاد نمیشه. نمیشه.
آره و میتونه هر جوری که دوست داره استفاده بکنه. در کنارش میتونه از تخم مرغ استفاده بکنه. بله. در کنارش میتونه از عدسی استفاده بکنه. بله. در کنارش میتونه از چون داره سیب زمینی استفاده میکنه، کربوهیدرات استفاده میکنه، در کنارش منبع پروتئینی باشه. حالا میتونه جای سیب زمینی از لوبیا استفاده بکنه. بله. به جای کربوهیدرات. شاید سری اصلا ذائقه شون با سیب زمینی خوب نیست. مثلا من خودم خیلی راغب سیب زمینی نیستم. برنج رو ترجیح میدم به سیب زمینی. درست. متوجه هستی؟ حالا ایشون مثلا اون شخص میتونه لوبیا رو استفاده بکنه با تخم مرغ، مثلا لوبیا رو استفاده بکنه با گوشت قرمز، خیلی ها میکس میکنن اینو، یا مثلا سیب زمینی رو استفاده بکنه با گوشت مرغ. درست. حالا گوشت مرغش میتونه رون مرغ باشه. محدودیتی ما برای کسایی که میخوان وزن بگیرن این نیستش که بگیم حتما سینه مرغ بخور. نه. چون این افراد مشکل با غذا خوردن دارن، باید غذای لذیذ استفاده بکنن، غذایی که راحت خورده بشه. شاید اصلا سینه مرغ رو نتونه استفاده بکنه، اصلا دوست داشته باشه. حالا دیگه اون بستگی به ذائقه‌اش داره. میریم بحث نهار. دوباره مصرف برنجش آزاد و به دلخواه، هر چقدر که دوست داشته باشه. میتونه 10 تا قاشق بخوره، میتونه 15 تا قاشق بخوره، میتونه 12 تا، هر چقدر که احساس کنه یه وعده جوابشو میده. و در کنارش بهترین چیزی که تو وعده روز از نظر پروتئینی میتونه استفاده بکنه گوشت قرمز هستش. من نظرم با گوشت قرمز. خب حالا گوشت قرمزش اگر بخواهی خود هزینه رو کمتر کنیم چی؟ کمتر بکنیم. خب ببینید دیگه آدم های عادی هم برای مصرف زندگی روزانه شون، برای زنده بودنشون هم دیگه گوشت مرغ رو استفاده میکنن دیگه. حالا دیگه اونجوری هم نیست که دیگه اشخاص، اگر واقعا من اینقدر تو محدودیت باشم که حتی گوشت قرمز هم نتونم تو روزی وعده استفاده بکنم، خب به نظرم نه، اصلا به نظرم نباید خیلی خودمو تو معذورات بذارم. بریم بعد نهار. بریم بعد بعدی میشه هر دو سه ساعت دیگه، دوباره دو سه ساعت. ببین مثلا من خودم بر این باورم که ما صبحونه نهار و شامو کاری نداریم. ما از صبح که شروع میشیم وعده اولو میخوریم، هر دو سه ساعت یه وعده بعد به بدن برسونیم. که وعده بعد نهار اینه که شما میوه به مقداری که نیاز داری و علاقه داری، باز محدودیت نداری. اینجوری نیست که بگیم یه واحد یا دو واحد یا سه واحد، هر چقدر که دوست داری میتونی میوه استفاده بکنی. در کنارش هم میتونی، حالا اگه واقعا از نظر مالی که شما میفرمایید اونطوری باشه، 50 گرم 100 گرم بادوم زمینی استفاده کنی در کنار میوه‌مون. این میشه تقریبا بعد قبل از تمرین، درسته؟ میشه، بستگی داره. خب یه سری ها میبینید که ببینید این شرایطی که شما میفرمایید برای کسیه که خیلی وقتش آزاده. بله. برای کسی که حالا محدودیت تایمی داره، یا کارمنده، یا شغلش یه جوریه که از 8 صبح میره تا 6 بعد از ظهر تا 7 بعد از ظهر، بس معقول نیست اون تایم به تمرینش برسه. بله. یعنی میشه در واقع ساعت 3 و 4 اش. بله. قبل از تمرینش میشه. حالا میتونه برای قبل از تمرین اگر کسی بخواد، یعنی ساعت تمرینش چجوری باشه که از میان وعده دوم دوباره یه میان وعده دیگه باید مصرف بکنه، چون میخواد وزن بگیره. بله. ایشون باید مصرف غذاشو بیشتر بکنه. و پیشنهاد من اینه یک ساعت و نیم قبل از تمرین یه وعده ماکارونی استفاده بکنه. حالا شرایطشو داره گوشت چرخ کرده استفاده بکنه، شرایطشو نداره سویا استفاده بکنه به جای منبع پروتئینش. بریم برای وعده بعدی. خواهش میکنم. دیگه وعده بعدی چه؟ بعد از تمرین. بعد از تمرین. بله. آره. وعده بعد از تمرین حالا بستگی داره، میتونه یه منبع پروتئینی و یه منبع کربوهیدراتی داشته باشه. حالا اگر تو طول روز عدسی استفاده نکرده، میتونه عدسی استفاده بکنه، میتونه سیب زمینی استفاده بکنه. دیگه سیب زمینی دیگه در واقع ارزان‌ترین و در دسترس‌ترین چیز دیگه. میتونه منبع کربوهیدراتش سیب زمینیش باشه. بله. حالا در کنارش اگر دوباره نمیگی فشار میاد، اگر میگی اذیت نمیشن، اگر میگی ندارن، یه استیک میتونه در کنارش نه دیگه مثلا فیله مرغ 3 تا دونه استفاده بکنه یا 4 تا دونه فیله مرغ استفاده بکنه. چون به هر حال ایشون میخواد نتیجه بگیره. دقیقاً. متوجه چی میگم؟ بله. حالا میتونه اصلا فیله مرغ و سیب زمینی استفاده نکنه. هر غذای خونگی که داره استفاده بکنه. اصلا مهم نیست. بالاخره تو غذاهای خونگی ما هر کدومشون یه منبع کربوهیدرات دارن، یه منبع پروتئین هم دارن دیگه. اکثرا کربوهیدراتش بیشتره. بله.
استفاده بکنه. وعده شام هم همین کارو بکنه. یعنی مثلا یه قرمه سبزی هم بود بخوره. بخوره. آها. اصلا وعده آخر. اصلا ایشون به یک شخصی که داره وزن میگیره ما خیلی دوست نداریم محدود بشه. بله. اصلا من وعده های غذایی هم که از صبح گفتم میتونه خیلیاشو جابجا بکنه. اصلا غذای من اولویتم در رابطه با کسی که میخواد وزن بگیره اینه که هر دو تا سه ساعت یه بار اینو به خودش و ذهنش بقبولونه که وقت غذاست. متوجه حالا میتونه هر چیزی که شرایطش داره بخوره. بله. ولی من مثلا گفتم آقا روزی یه وعده گوشت قرمز رو داشته باشه. درست. در حد 200 گرم. حالا اگه واقعا هفته یک کیلو گوشت قرمز بخواد استفاده بکنه انقدر زیاده، اونم باز هر چیزی که در دستشه. بله. من صحبتم اینه که این شخصی که میخواد وزن بگیره باید هر دو الی سه ساعت، ماکسیموم سه ساعت، یه وعده غذایی کم حجم استفاده بکنه. درسته، خیلی هم عالی. خب الان یعنی ما کل وعده ها رو تقریبا گفتیم دیگه. آقا مرتضی، یه مشکلی که اکثر بچه های لاغر اندام دارن این کم اشتهاییه. بلد. حالا نظر شما راجع به مخمر آب جو یا حالا این شربت های اشتها آور خوب هست خوب نیست؟ ببینید قبل از این شما این سوالو بفرمایید، من عرض کردم صحبت هم که کلن بزرگترین مشکل اشخاص لاغر اینه که چون سوخت و سازشون پایینه دیر گشنشون میشه متاسفانه، و هر چیزی که ما بخوایم به صورت کاذب استفاده بکنیم همشون دوره ایه. همون قرصایی که فرمودی شب اینا توی یه دوره به شما یه اشتهای کاذب میده و به محض اینکه و درصد جذب چربی رو متاسفانه تو قسمت شکم و پهلو بسیار میبره بالا. یعنی شما استفاده میکنی این چربت و این قرص و این دارو رو، اشتهات هم خوب میشه، ولی بعد یه ماه بعد دو ماه ببینی وزنت هم 6 7 کیلو رفته بالا، ولی بیشترین جایی که چربی جمع شده داره شکم پهلو جمع شده. یعنی یه استیلی که حداقل صاف و یتیکه بودی خراب شده، یعنی قسمت شکمت باد کرده، زیر شکمت چربی آورده، داره از پهلوات بیشتر میشه و متاسفانه اینطوری اینجوری نیست که شما بخوری کل بدن یا عضلات شکل بگیره، اصلا همچین چیزی نیست. و به محض اینم که قطع بکنی از اون اشتهای اولی هم که داشتی باز بدتر میشی. یعنی در واقع طرف باید از ذهن فقط خودش. ذهنه. یعنی من تو صحبت هم عرض کردم شما اگر بخوای پیشرفت بکنی باید نظر ذهنی خودتو آماده بکنی. نه. چه برای کسایی که میخوان وزن بگیرن، چه برای کسایی که میخوان وزن کم بکنن. نه. منی که بخوام وزنم کم بکنم، وقتی روزی که میخوام شروع بکنم از یه هفته ده روز قبلش باید ذهنمو آماده این بکنم که دیگه خیلی کارا رو خیلی به قول معروف حله حوله خوردن رو آقا باید دیگه حذف بکنی. وقتی این آویزه یک ذهنم میشه بدنم هم آماده میشه. دقیقا. وزن گرفتنم به همین صورته. دقیقا. شما باید از نظر ذهنی با تکرار و تمرین اینو به بدنت بقبولونی که وقت غذاه. آقا محمودی، ویتامین هایی که افراد لاغر باید استفاده کنن واجباش چی هست؟ ببینید کلن حالا با توجه به شرایطی هم که حالا فرمودید، اصلا مسئله مالی رو خیلی شما روش تاکید داشتی، بنا به درخواست مخاطبین، بنا به درخواست حالا فنهای پیجت و کسایی که از شما سوال میکنن و خیلی قصهشون رو میخوردی تو صحبت هامون که همش در رابطه هم این بحث اقتصادی خیلی هوای مخاطباشو داره. ببینید مکمل ها و ویتامین های اصلی که برای این اشخاص استفاده میشه، یک مولتی ویتامینه که باید روزانه استفاده بشه. خود مولتی ویتامین اکثر ویتامین ها رو داخلش داره و برای یه فرد لاغر کافیه. بله. مصرف ویتامین سی با دوز 500 بیشتر سعی کنن تو روز استفاده نکنن. درسته. و مصرف ویتامین بیه که مصرف ویتامین B1 یا B6ه که میتونن شبا قبل از خوابشون استفاده بکنن برای سلامت و بالا بردن سیستم ایمنی بدنشون. درسته. این از اینه. و مکمل های اصلی هم که میتونن این اشخاص استفاده بکنن، سه تا مکمل اصلی. یک پروتئین 50%، یعنی 50% پودر پروتئین و 50% کربوهیدرات داشته باشه، مثل مس. درسته. آره، خیلی سمت گینرها نرن. من خیلی گینرها، چون ما کربوهیدراتو داریم، ما مصرف برنج، نون و سیب زمینی در روز میگیریم. درسته.
بیشتر ما نیاز اون پروتئین است و چون میخوان وزن بگیرن پروتئین 100% هم خیلی کارایی نداره براشون. پس 50-50 کافیه. درسته. مکمل کراتین که معمولا اگر یک دوره استفاده شد معمولا بین 2 ماه قطع میشه، یعنی یه دوره 1 ماه تا 40 روزه استفاده بشه، و مصرف قرص آرژنی برای قبل از تمرین. درست. چون این افراد زود خسته میشن و توانایی بدنشون کمه و مقاومت بدنشون زود میاد پایین. درست. مکمل مصرف آرژنی بین 1000 تا 2000 میلی گرم مصرفش قبل از تمرین برای این افراد میتونه کمکشون بکنه که هم تو حین تمرین سر حال باشن هم خسته نشن. و یه نکته دیگه، حتما افرادی که تو این شرایط هستن و لاغر هستن میخوان وزن بگیرن، دیگه تمرینشون بین 40 تا 45 دقیقه بیشتر سعی کنن طول نکشه و فکر نکنن هرچی بیشتر ورزش بکنن بیشتر نتیجه میگیرن. در واقع اینو بدونن که بدنشون سیکل معکوس انجام میده، یعنی به جای عضله سازی همون ریز عضلاتشون هم از بین میره و این اصلا براشون خوب نیست. از زمان شروع تا پایان تمرین 45 دقیقه تمرینشون تموم شد. دقیقاً. متوجه شدید؟ من دیگه سعی کردم با شما چالنجی هم که دارم تمام سوالات افراد لاغر رو از قهرمان جهان آقا مرتضی محمودی بپرسم و واقعا هم حرفه‌ای جواب دادن. باید اول ذهنمون رو درست کنیم و یه خورده روی زندگیمون و هزینه هامون بستگی به حقوقمون هم داره مدیریت بکنیم تا بتونیم به اون وزن ایدالمون برسیم. ممنونم ازتون. دستتون هم درد نکنه. موفق باشید.